محفلی لطف و صفا است، بیا تا شنویم. محفلی لطف و صفا است، بیا تا شنویم. مظهری نور ضیا است، بیا تا شنویم. سخن از صدق و وفا است، بیا تا شنویم. دم به دم ذکر خدا است، بیا تا شنویم. دم به دم ذکر خدا است، بیا تا شنویم. ز غیر ذکر ازید گوشی کربه، ز غیر ذکر ازید گوشی کربه. ز گوش هرزه گویان گوشی خربه. دلی به عشق او بادا کفیده، زبان به ذکر او بادا بریده. نرزد آبی دیده کور بهتر، نرزد آبی دیده کور بهتر. تنی به طاعتش رنجور بهتر. بود بر مرده غافل کفن حیف، به حلق کشته دنیا رسد حیف. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل على محمد، صلوات بر محمد. لؤلؤ نوا بپاشی عروسیشان مبارک. بگویم از دل و جان محفلشان مبارک. دستی دعا به سوی خداوندی تبارک، دستی دعا به سوی خداوندی تبارک. بگویم از دل و جان صلوات بر محمد. همه با هم بگویم از دل و جان صلوات بر محمد. جشن و سرور و شادی با همگان مبارک. جشن و سرور و شادی با همگان مبارک. این مجلسی خدایی مبارک مبارک. این مجلسی خدایی مبارک مبارک. زندگیتان بهاری سراسر شور و شادی. زندگیتان بهاری سراسر شور و شادی. یا ربی کن تو یاری پیوندیشان مبارک. یا ربی کن تو یاری پیوندیشان مبارک. نصیبشان بفرما محبت و مودت. نصیبشان بفرما محبت و مودت. این مجلسی خدایی مبارک مبارک. دامادی ما صل علی بر قدر عنایش. دامادی ما صل علی بر قدر عنایش. نور محمد مصطفی بر رخ زیبایش. نور محمد مصطفی بر رخ زیبایش. امشب شبی جشن و سروری همگی با هم. امشب شبی جشن و سروری با همگی با هم. دعا کنم پیش خداوند
الهی دل خوشم دعا کنم پیش خداوند الهی دل خوشم فمحمدنا هو سیدنا فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فالعز لنا لإجابته خدا کند که رضایم فقط رضای تو باشد هوای نفس نباشد هوای تو باشد خدایا چنان کن که سرانجام کار تو خوشنود باشه و ما رستگار نه آن کن که فردای محشر تو غضبناک باشه و ما شرمسار الهی حاجتی ما را روا کن محمد را شفاعت خواهی ما کن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آفرینه که قاری باور کرد آخر کویل کردیده اللهم اهدنا بهداية القرآن ويسر علينا أمور الدنيا والآخرة بالقرآن وحصل مقاصدنا مقاصد الدنيا والآخرة بالقرآن واقض حاجاتنا من حاجات الدنيا والآخرة بالقرآن العظيم پروردگارا ثواب آیات تلاوت شده کلام بزرگت را توأم با این نشیدهای اسلامی که قاریای محترم ما الحال سرودند ثواب این آن و طعامها را که اکی دوملا به خاطر شکرگزاری نعمتات در روز توی ولیمه فرزند دلبندش ابوبکر جان آماده کرده است ثواب این شستنها را اولا به درگاه